سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. دوستان این هفته براتون این پرده رو بافتم که به صورت ببینید بندینک هست که فقط باید این رو براتون توضیح بدم و یه قسمت هم برای این قسمت بالای پرده هستش که برای وصل کردن این بندینک ها و این گیره ها باید ببافید. دوستان شما ابتدا باید اندازه گیری بکنید برای اون قسمتی که میخواید این پرده رو ببافید و زنجیره بزنید و ببینید این قسمت ها رو من همه رو پایه بلند زدم، فقط یک قسمت رو که برای وصل کردن این بندینک هاست به این صورت بافتم که این رو براتون توضیح میدم که بافت بسیار ساده ای هست. من از نخهایی که توی خونه از بافتنی های قبلی مونده بود استفاده کردم و این رو بافتم. شما میتونید مثلا تک رنگ ببافید یا از این نخها هم میتونید استفاده بکنید. این نخها ببینید اینا 100% کتان هستش. من کلا از نخهایی که داشتم استفاده کردم. حالا ممکنه شما این همه تعداد رنگ نداشته باشید، میتونید از یک یا دو رنگ استفاده بکنید، کلاف رو بخرید و این رو ببافید. اگر آماده هستید بافتش رو با هم شروع میکنیم. ابتدا باید اندازه بگیرید که چقدر باید زنجیره بزنید، مثلا 1 متر 2 متر هر چقدر که دوست دارید به این صورت زنجیره میزنیم. من الان یه نمونه کوچیک رو براتون میبافم، به همین صورت معمولی زنجیره میزنم. مثلا الان اینقدر زنجیره زدم ولی شما به اندازه‌ای که اندازه گرفتید. ببینید 1 2 تا زنجیره میزنم و پای بلند باید بزنید. توی سومی به این صورت. حالا میتونید پای بلند بزنید یا اینکه مثلا مثل من نگاه کنید 1 2 3. دوباره تو هر یک دونه از این گندمی ها به این صورت ببینید یک بار آهسته توضیح میدم. یک بار این رو ببافید، بعد یک بار دیگه این رو، بعد این دوتا رو با تو هر کدوم از این گندمی هایی که هست، زنجیره ها منظورم هست، باید شما این رو ببافید. به این صورت من این رو میبافم. خب الان من ببینید این رو بافتمون به این شکل در میادش. بعد رج بعد 3 تا زنجیره بزنید، 2 تا 3 تا. بعد تو هر کدوم از این پایه هایی که قبلا زدید دوباره اینطوری ببافید، 2 تا 3 تا. خب 3 تا که بافتید 1 2 تا زنجیره بزنید، بعد 2 تا از اینا رو رها کنید توی سومی. این همون سوراخ هایی هستش که برای وصل کردن بندینک ها هست. بعد دوباره 3 تا ببافید، 2 تا 3 تا. دوباره 2 تا زنجیره بزنید، 1 2 تا توی سومی. یک 2 تا زنجیره اینجا باید 3 تا ببافیم، 1 2 تا بشکافم. این قسمت ها 3 تایی هستش، 2 تا 3 تا. ببینید به این صورت دوباره 2 تا زنجیره، 2 تا رها میکنید، 1 2 اینجا 3 تا میبافید. ببینید توی این قسمت ها بزنید.
به همین ترتیب دومین رج رو باید به این صورت ببافید. خب بعد از اینکه این رج رو به این صورت بافتید باید 3 رج مثل رج اول ببافید. 1 2 3 تو هر کدوم از این قسمت ها به این صورت توی قسمت هایی هم که به این شکل هست 2 تا باید، چون 2 تا رها کرده بودیم دیگه، 2 تا داخلش باید بزنید. دوباره یه دونه اینجا. توی این سوراخ ها 2 تا. حالا شما به طریقای دیگه یا اینکه مثلا ایده دیگه به ذهنتون میرسن میتونید استفاده بکنید. حالا این به ذهن من رسیده. 3 رج دوباره به همین صورت میبافید. ببینید الان این قسمت رو من به این صورت بافتم. بعد از داخل این سوراخ ها اینایی که بافتم الان براتون توضیح میدم رو اینجا این قسمت رو به این صورت در آوردم و اینجا دوخت زدم. گیره ها رو به این قسمت بالا با یه فاصله های مشخصی گیره ها رو زدم. حالا برای بافت بندینک ببینید به اندازه‌ای که مثلا میخواید ببافید، الان بلند بافتم. شما اگه مثلا میخواید کوتاه ببافید باید اندازه گیری بکنید و به اندازه‌ای که مثلا اگر 1 متر میخواید ببافید باید 3 برابرش رو نخ کنار بذارید و ببافید. مثلا من الان میخوام یه دونه از بندینک ها رو براتون توضیح بدم. مثلا به اندازه انقدر میخوام ببافم، باید نخ رو 3 برابر این اندازه‌ای که میخواید ببافید کنار بذارید. ببینید سه برابرش رو کنار میذارید و این قسمت. حالا اگر شما با یه رنگ میخواید ببافید، 2 تا کانوا مثلا گرفتید، دیگه نیازی نیست این کار رو انجام بدید. یکی از این کانواها رو یه سمت قرار بدید، یکیش رو یک سمت قرار بدید و به این صورتی که الان براتون توضیح میدم ببافید. ببینید اول به این صورت یک دونه سر بندازید. بعد این نخی که از کلافتون میاد اون سمت باشه به این صورت. ببینید مثل بندینک هست. حالا این نخی هستش که اندازه گیری کرده بودیم و کنار گذاشته بودیم. این نخی هستش که از کلافمون میادش. یعنی یک نخ رو باید شما دور انگشتتون بپیچید، اون نخی که بیشتر هستش. حالا به هر اندازه‌ای که دوست دارید فاصله ها رو میتونید خودتون تعیین بکنید برای بافت اینا. ببینید این قسمت هایی که به صورت پاپ کورن هست رو میتونید مثلا من فاصله های انقدر، اصلا مثلا ممکنه که یکی دوست داشته باشه فاصلهش کمتر باشه، اصلا مهم نیستش که اندازه هاش به چه صورت باشه، میتونه تقریبی باشه و هر بندینک هم با بندینک دیگه فرق داشته باشه. مثلا الان میخوام یک دونه از اون پاپ کورن ها رو اینجا بزنیم. ببینید این نخی که هست این رو یکم بکشید به این صورت، بعد به این صورت انجام بدید، دور قلابتون بپیچید و این وسط یک دونه در بیارید. این رو هم بکشید به اندازه همین دونه های قبلی. دوباره یک دونه دیگه این کار رو انجام بدید 4 بار 5 بار، حالا بستگی به خودتون داره. به این صورت. بعد این رو همش رو با هم یک جا در بیارید. بعد دوباره بافتتون رو شروع بکنید. ببینید
دوباره به همین صورت یه چند سانتی ببافید و پاپکورن بعدی رو دوباره دوستان وقتی هم که کارتون تموم شد این رو بچینید. ببینید و میتونید پایینش رو هم به این شکل این رو گره بزنید، پایین کارتون هم به این شکل در بیاد. الان ببینید تو بعضی از قسمت ها من از 2 تا رنگ استفاده کردم. مثلا یکیش رو با این رنگ، یکی از نخهایی که مثلا دستم گرفتم با این رنگ گرفتم، به این صورت در میاد دیگه. این سلیقه‌ای هستش. بعد از این نخها هم میتونید استفاده بکنید. از این نخها استفاده کردید دیگه نیازی نیست پاپکورن بزنید چون زیاد مشخص نمیشه. اینو میتونید همینطوری به صورت بندینک ساده ببافید. بعد مثلا نخهایی داشتم که به این صورت بود، خودش رنگ رنگی هستش. ببینید میتونید از این رنگ ها استفاده بکنید. الان این رو از 2 رنگ سفید و سبز استفاده کردم دیگه. اینا سلیقه‌ای از ممکنه ایده های بهتری به ذهن شما برسه، مدل های زیباتری به ذهنتون برسه، میتونید از اینا استفاده بکنید و ببافید. اگر یک رنگ هم میخواید ببافید میتونید اصلا این رو قطع نکنید، به اندازه‌ای که مثلا میخواید به همون اندازه‌ای که گرفتید یک سره ببافید. چون که ببینید وقتی که ببافید بعد مثلا 1 متر 1 متر احتیاج دارید، شما اندازه گیری میکنید بعد وسطش رو میتونید ببرید. ببینید به این صورت ببرید، بعد این رو ببینید وقتی که بریدید این به این صورت میتونید جدا بکنید و یک گره بزنید، این بشه پایینه کارتون. پس اگر نختون یک رنگ هست به این صورت یک سره ببافید و بعد این پایینش رو که چیدید میتونید به این صورت درست بکنید. این یکی رو هم به همین صورت میتونید درست بکنید. توی گره بزنید دیگه، اینو در نمیاد. حالا 2 تا گره بزنید به این صورت در میاد. خب دوستان بافت ما به انتها رسید. امیدوارم که ایده خوبی باشه، شما هم بتونید ببافید و از نخهایی که توی خونه دارید استفاده بکنید و یه پرده متفاوتی رو برای خودتون ببافید. خدا نگهدار.